یک لحظه صبر کنید. قبل از کشیدن سیگارت باید بسیار چیزها را بفهمید. اسم من صبور است و در این ویدیو به شما نشان خواهم داد که چگونه میتوانید در این دوره دشوار از عادت سیگارت کشیدن خود مدیریت کنید. ما همه باید به خانه بمانیم. نه تنها که ویروس کرونا خطرناک است، سیگارت کشیدن هم به ما آسیب میرساند. مخصوصا در حال حاضر شاید برای شما سخت باشد تا عادت سیگارت کشیدن خود را کنترل کنید. این کار نه تنها به شما که به دیگران در اطراف شما همچنان آسیب میرساند. اما با این نکات شما میتوانید این عادت خود را به درستی مدیریت کنید. فعالیت های زیادی وجود دارند که بسیار سالم‌تر از سیگارت کشیدن است. به این فکر کنید که به جای برداشتن بسته ای سیگارت چی چیزی دیگر را میتوانستید انجام بدهید. مثلا میتوانید ورزش کنید، غذای صحیح بپزید و یا به دوستتان تلفن کنید. روزهای خود را پلان گذاری کنید. شما همچنان میتوانید کشیدن سیگارت خود را زمان بندی کنید. پلان روزمره خود را بنویسید و به دیوار آویزان کنید. این آسانترین راه برای شما است تا وابسته به تقسیم اوقات خود باشید. هدفی را برای مصرف تنباکوی خود در روز تعیین کنید. مهمترین هدف برای شما این خواهد بود که دیگر در داخل اتاق و یا خانه سیگارت نکشید. این یگانه راهی است که خانواده خود را می توانید به درستی محافظت کنید. دود سیگارت برای کودکان بسیار مضر است. هرگز در نزدیک کودک خود سیگارت دود نکنید. اگر هنوزم علاقه به کشیدن سیگارت دارید، در بیرون از خانه این کار را انجام بدهید. شما باید هر کاری برای محافظت از اعضای خانواده و کسانی که دوستشان دارید انجام بدهید. اگر می خواهید داخل خانه سیگارت بکشید، این کار را نکنید. از خانه بیرون شوید. به این ترتیب فضای خانه را برای افراد خانواده خود تمیز نگه می دارید. در وضعیت فعلی بسیار چیزها تغییر کرده است. این یک فرصت عالی برای شماست تا عادت کهنه را نابود کنید. از این موقع استفاده کنید، سیگارت کشیدن را بس کنید. بله، شما می توانید. در قدم اول کوشش کنید کمتر سیگارت بکشید. اگر میزان مصرف خود را با آهستگی کاهش دهید، شما به این عادت می کنید و همچنان فراموش خواهیم کرد. هر کسی می تواند بس کند. بعضی اوقات مشکل است تا سیگارت نکشید، مخصوصا وقتی که شما تنها هستید. شما می توانید به راحتی تقاضای کمک کنید. به طور مثال شما می توانید به خط راهنمای ترک سیگارت تماس بگیرید. مشاورین خوشحال خواهند شد که به شما کمک کنند. آنها به شما به زبانهای مختلف مشوره خواهند داد و از شما حمایت خواهند کرد. البته که تمام صحبتها محرمانه و ناشناس باقی خواهند ماند. یکی دیگر از گزینه‌ها اپلیکیشن تلفن شما است. در این اپلیکیشن شما می توانید رنمودها و نکات را دریافت کنید که شما را در ترک کردن سیگارت به خوبی کمک می کند. راه های زیادی برای ترک سیگارت وجود دارد. بهترین را با کمک دیگران است. به تنها این کار ممکن سخت باشد. چرا دوستان و خانواده خود تقاضای کمک نمی کنید؟ شما خواهید دید که آنها بسیار خوشحال خواهند شد که به شما کمک کنند. در مورد این امروز و آینده خوب فکر کنید. عادت خود را کنترل کنید. از خانواده خود محافظت کنید. از این فرصت استفاده کرده و سیگارت کشیدن را ترک کنید. برای اطلاعات بیشتر به سایت زیر سر بزنید. stopsmoking.ch. برای شما آرزوی موفقیت و کامیابی میکنم. موفق و پیروز باشید.